ایدز مخفف سندرم نقص ایمنی اکتسابیه که این بیماری در اثر ویروس HIV یا ویروس نقص ایمنی انسانی ایجاد میشه. ایدز یا HIV وقتی وارد میشه به مرور به سیستم ایمنی بدن آسیب میرسونه و اونها رو ضعیف میکنه. سیستم ایمنی بدن همون گلبولهای سفیدی هستن که اگر قوی باشن نمیذارن اون راحت توی بدن بمونه، چون هدفشون فقط همون گلبولهای سفید یا همون سربازهای دفاعی بدن هستن. خلاصه بیماری HIV اینه که این ویروس توی بدن اگر به دراز مدت بمونه سیستم ایمنی بدن رو تضعیف میکنه که دیگه بدن ما نمیتونه مجدد از خودش دفاع کنه. و اونجاست که HIV تبدیل میشه به ایدز. دو نوع اصلی HIV وجود داره، HIV1 و HIV2. HIV2 بیشتر در غرب آفریقا دیده میشه و نسبت به HIV1 کمتر شایع هستش که کاری به اون نداریم. HIV1 شایع ترین نوع HIV هستش که اگر یکی بگه من مبتلا به HIV هستم منظورش همون HIV1 که در سراسر دنیا دیده میشه و مسئول بیشتر عفونت‌های HIV هستش. ویروس HIV وقتی وارد بدن میشه به یک سری سلول‌های مخصوص حمله میکنه. سلول‌هایی که بیرون اونها CD4 وجود داره. این سلول‌ها نقش مهمی در هماهنگی و تقویت پاسخ سیستم ایمنی بدن رو دارن. حالا بریم ببینیم که مولکول CD4 چیه؟ مولکول CD4 یک پروتئین یا گلیکوپروتئین هستش که روی سطح سلول‌های ایمنی خاصی وجود داره. مخصوصاً روی سلول‌های کمکی بدن که نقش بسیار مهمی رو در سیستم ایمنی بدن ایفا میکنه. مولکول CD4 به عنوان یک گیرنده عمل میکنه. به سلول‌های تی کمکی کمک میکنه تا با سلول‌های آنتیژن تعامل داشته باشه. پس با گلبولهای سفید در ارتباطه که گلبولهای سفید ما هم از سیستم ایمنی بدن دفاع میکنن که با هر چیز خارجی که وارد بدن شد دفاع کنن. ویروس برای اینکه گلبولهای سفید خون رو از بین ببره میره خودش رو میچسبونه به CD4، ولی اون میدونه گلبولهای سفید اگر اونو تشخیص بدن بهشون حمله میکنن. برای همینه که میخواد وارد سلول بشه. پس اول جمعیت خودش رو میبره بالا و خودش رو تقویت میکنه. چون ویروسی که وارد بدن میشه شبیه به RNA هستش، یعنی نصف DNA و خودش رو جاسازی میکنه به DNA انسان که در ویدیوهای بعدی براتون از DNA صحبت میکنم. DNA یک کده که بدن اون رو میخونه و بر مبنای اون پروتئین سازی میکنه. اما الان اینجا چون اون ویروس خودش جای DNA زده، به جای اینکه کد پروتئین سازی رو بده، کدی رو صادر میکنه که بدن شروع به ساختن ویروس HIV کنه. پس فهمیدیم که این ویروس موذی بدن رو گول میزنه که کاراشو پیش ببره. تازه این یه دونه ویروس بود که تعریف کردیم. وقتی وارد بدن میشن به 10 DNA حمله میکنن و خودشون رو غالب میکنن به اون و باعث میشه که خود بدن جمعیت اونها رو تصاعدی بالا ببره. حالا چجوری شخصی مبتلا به HIV میشه؟
بیشتر از 80 تا 85% HIV از طریق رابطه جنسی محافظت نشده رخ میده. البته این درصد میتونه در مناطق مختلف جهان متفاوت باشه. در برخی مناطق استفاده از سر سوزن و سرنگ‌های مشترک برای تزریق مواد مخدر یا انتقال از مادر به کودک هم اتفاق میفته که این ویروس وقتی وارد بدن اون شخص میشه به اون شخص میگن HIV مثبت. یعنی دیگه هیچ وقت نمیتونه اون ویروس رو از بدنش پاک کنه، فقط میتونه با دارو اون رو کنترل کنه که در ادامه ویدیو در موردش صحبت میکنیم. در اوایلی که ویروس وارد بدن شده، گلبولهای سفید خون گول خوردن. بدن مثل روزهای اولی که آنفولانزا گرفته واکنش نشون میده. اما به مرور زمان و بدتر شدن حالشون و به همون صورت که گفتیم HIV بیشتر و بیشتر میشه و یک دفعه گلبولهای سفید خون میفهمن که این ویروس ها کل بدن رو گرفتن و اونها نتونستن کاری بکنن و یک جنگی در بدن اتفاق میفته. در اینجا HIV وقتی میبینه که گلبولهای سفید دارن به شدت حمله میکنن و قصد دارن اونها رو از بین ببرن، اول یکم عقب نشینی میکنن و بعد دوباره جنگ فرسایشی رو شروع میکنن. در اینجا گلبولهای سفید برای اینکه بدن رو نجات بدن با هم درگیر میشن و چون ویروس پشتش رو به DNA محکم کرده، گلبولهای سفید نمیتونن اونو ریشه کن کنن و هر روز بین 1 تا 2 میلیارد گلبول سفید از بین میره. حتما براتون این سوال پیش میاد که مگه بدن چقدر گلبول سفید داره که اینقدرش هم در طول روز کشته میشه؟ باید بگم که بدن روزی 100 میلیارد گلبول سفید تولید میکنه. اما وارد شدن HIV در بدن باعث میشه که این تولید هر بار ضعیف و ضعیفتر بشه و هرچی زمان بیشتر میگذره این ویروس خودش رو قوی‌تر میکنه و سیستم ایمنی رو ضعیفتر میکنه و بعد حتی یک سرماخوردگی هم برای انسان خطرناک میشه، چون وقتی تعداد گلبولهای سفید میرسه زیر 500 تا، سیستم دفاعی بدن دچار ضعف شدیدی میشه. در اینجا عفونت‌های مختلف هم در نقاط بدن شکل میگیره، مخصوصا در دهان، و وقتی گلبولهای سفید میرسه به زیر 200 تا دیگه زمان رو از دست داده و اون موقع هست که به ایدز تبدیل شده. و بدنی که مبتلا به ایدز شده بیشتر وقتها دچار تب در اکثر نقاط بدنش میشه و روز به روز وزن اون کمتر میشه و لاغرتر و حتی اسهالم میگیره. پس وقتی گلبولهای سفید ضعیف شدن، ویروس HIV در کنارش قدرت گرفته و شخصی که ایدز میگیره کوچکترین زخم اون اگر عفونت کنه، چون بدنش سیستم ایمنی ضعیفی داره، این عفونت میتونه هر کاری با اون بکنه. حالا چطوری بفهمیم که شخصی HIV داره؟ از طریق آزمایش خون گلبولهای سفید و DNA رو آزمایش میکنن و میبینن که ویروس HIV وجود داره یا نه. در اوایل ویدیو گفتیم که HIV رو نمیشه از بدن خارج کرد، اما میشه کنترلش کرد و جلوی پیشرفت اون رو گرفت تا به ایدز تبدیل نشه. شاید این سوال براتون پیش بیاد که حالا از چه داروهایی برای جلوگیری از ایدز استفاده میکنن؟ داروهای ضد ویروس. این داروها
ویروس HIV رو از بین نمیبرن، اما با جلوگیری از تکثیر ویروس در بدن میزان ویروس در خون رو کاهش میدن و به سیستم ایمنی بدن اجازه میدن که قوی تر بشن و دیگه اجازه نمیدن که ایدز اتفاق بیفته. خیلی ها هستن که HIV مثبت هستن، اما بیشتر از 30 ساله که دارن راحت زندگی میکنن چون داروهاشون رو مرتب استفاده میکنن. با آرزوی سلامتی برای شما عزیزان.